با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامتی دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید. خب در ادامه سلسله برنامه‌های زنگ سلامت، همینجوری که ملاحظه کردین چند هفته پیش برنامه خیلی خوبی داشتیم که خیلی از شما عزیزان تشکر و قدردانی کردین و علاقه‌مندیتون رو نسبت به اون برنامه نشون دادین و اون برنامه تمرین ها و تکنیک های براین مولیگان بود که کانسپت مولیگان رو براتون به طور مختصر برای استفاده از تمرین ها و تکنیک های خوبش در منزل ارائه دادم خدمتتون. و همجوری که اشاره کردم یه سری اکسپرت های خیلی خوبی در رشته فیزیوتراپی در این یکی دو دهه داشتیم که به اونها هر از گاهی اشاره میکنم و تکنیک های خوبشون رو که قابل استفاده در منزل باشن براتون ارائه میدم. یکی دیگه از این متخصصین خیلی خوب فیزیوتراپی آقایی هست به اسم مکنزی که ایشون متاسفانه فوت کردن در سال 2013. آقای مکنزی یک فیزیوتراپیست خیلی خوب نیوزیلندی بود که ایشون به طور تصادفی یک تکنیک خیلی خوبی را طی مراحل درمانیش پیدا کردن. این متد در سالهای 1960 تا 1980 مورد مطالعه دقیق قرار دادن و در نهایت منجر به این شد که یه چند تا کتاب نوشتن و صدها مقاله در این مورد هست و یکی از متدهای درمانی خیلی ریلایبل و حائز اهمیت در فیزیوتراپی هست که خیلی از فیزیوتراپیست‌ها اینو در زمان دانشگاهی که آموزش‌های مختصری یا بعضی دانشگاه خیلی خوبی داشتن استفاده میکنن. خیلی ها میرن یه دوره خاصی داره که به اسم مکنزی اینستیتوت هست که الان در کشورهای زیادی در دنیا داریم و میرن این دوره رو میبینن و اسپشیالیست ترینر مکنزی میشن. در واقع بنده هم خوشبختانه از همون زمان دانشگاه با این متد آشنا شدم در زمان دانشگاه و در پرکتیس هم استفاده کردم. متد مکنزی در واقع به 3 تا دیسیپلین بستگی داره. یکی patient education، در واقع مریض رو در حد عالی و نیاز راهنمایی میکنن، توصیه میکنن این فیزیوتراپیست ها، تمام مسائل زندگی و کارهای روزانه رو بهشون آموزش میدن. و دیگری یه سری تکنیک هایی هست که در ادامه براتون نشون میدم. تکرار این تکنیک های مکنزی هست و یا این تمرین های مکنزی هست که باعث بهبودی میشه. خب این متد مکنزی با یک اسسمنت یا اِوالویشن و یا همون ارزیابی خیلی دقیق و خوبی شروع میشه. در واقع در طی این ارزیابی که فیزیوتراپی معمولی هم ارزیابی خیلی خوبی داریم، ما تمام مشکلات و شرایطی را که بیمار در آن درد احساس میکنه، چه موقعی دردش زیاد میشه چه موقعی دردش کم میشه، نوع درد، محل درد، پوزیشن و یا حالتی که در آن بیمار درد حس میکنه و یا حرکاتی که باعث افزایش و کاهش درد میشن، برفرض به جلو خم شدن یا به عقب خم شدن، به بغل خم شدن. تمام اینها را موقع ارزیابی ما در میاریم و در کنار این موقع درمان هم در متد مکنزی مرتب با بیمار در حال رابطه کامیونیکیشن هستی. در واقع حرف میزنی و اطلاعات ازش دریافت میکنی و مرتب اینستراکشن یا توصیه های لازم رو میدی. پس ببینید فیزیوتراپی مدرن دوستان در واقع اون حالت پاسیو بودن و کنار صندلی نشستن و یه برق وصل کردن گذشته، اینا رو پشت سر گذاشته و وقتی که شما اینجوری تک به تک با بیمار 1 ساعت در حال مشاوره هستی، در حال حرف زدن هستی، مرتب نوع درد، اثرات درد، کم و زیاد شدن درد بعد و یا موقع انجام این تکنیک ها را میپرسی، اون موقع مغزت مرتب در حال فکر کردنه و اینکه چقدر بیمار بهبودی پیدا میکنه رو مرتب ارزیابی مجدد میکنیم. متد مکنزی برمیگرده به نوع زندگی افراد و نوع پوزیشن ها و حالت هایی که مردم در طی کارها و برنامه های روزانه زندگیشون دارن که یکی از آنها نشستنه. متاسفانه همونجوری که بنده بارها هم گفتم در برنامه قبلی، ما وقتی میشینیم فکر میکنیم که استراحت میکنیم و
وقتی خسته میشینیم میگیم آخه چه خوبه، ولی از نظر بایومکانیکی و فیزیولوژی نشستن یکی از سخت‌ترین حالت‌ها برای کمره. وقتی که میشینید ما مرتب به جلو خم میشیم. فرض کنید رو کامپیوتریم به جلو خم میشیم، مسواک میزنیم به جلو خم میشیم، غذا میخوریم به جلو خم میشیم. هر کاری که ما میکنیم مرتب به جلو خم میشیم. در یه سری تحقیقات پیدا کردن که ما در طی روز بین 3500 تا 5000 دفعه به جلو خم میشیم. دیگه فکرشو بکنید چقدر این به جلو خم شدن ها زیاده. حالا وقتی به جلو خم میشیم مشکل چیه؟ مشکل اینه که این کمر ما در واقع ساخته شده. ببینید اگه اینو خوب نگاه بکنیم، این حالت اینجا یک قوسی داریم ما که لومبار لوردوزز میگن. وقتی که به جلو خم میشیم این به این حالت میره و این در واقع کمر رو در یک حالتی که استانداردش نیست و نظر فیزیولوژی و بایومکانیکی اشتباه هست ازش کار میکشیم که این بافت ها و مایچه ها و لیگامنت های مهمی که اینجا هستن میرن پایین، در حالت تنسایل فورس کار میکنن. تنسایل فورس هم در یه برنامه باز توضیح دادم. ما کمپرشن فورس داریم، شیر فورس داریم که در این جهت میره و تنسایل فورس که کشیده میشه و نیرو تولید میکنه. در بعضی وقتها که به خاطر فشارهای زیاد یا کارهای و حرکتهای ناگهانی فشار به کمر زیاد وارد میشه، این دیسک اینجوری میزنه بیرون و میگیم بالجین دیسک یا هرنییتد دیسک که به این عصب که از اینجا میره به پا فشار میاره و باعث میشه که در پاتون درد حس بکنید. حالا همونجوری که گفتم متد مکنزی برمیگرده به این پوزیشن کمر که مرتب به جلو خم میشیم. ما وقتی که این به جلو خم میشه کمپرس میکنه این قسمت جلویی دیسکو و این دیسک به عقب میره. دیسک حالت اسپانجی داره. فرض کنید یک همین از این ابرهای ظرفشویی اینجا گذاشتین یا یک چیز ژله‌ای، وقتی به اینجا فشار بریم به این ور میره، به اینجا که فشار بدین به این ور به طرف جلو میاد. به همین خاطر در واقع پرینسیپل و کانسپت مکنزی بیشتر روی اکستنشنه که شما به عقب خم بکنید کمر رو. خب این متد مکنزی بعد از ارزیابی بر مبنای داده ها و یافته هایی که از بیمار به دست آوردیم، بر مبنای شرایط کاری و عادات روزانه، مریض ها رو به 3 تا گروه تقسیم میکنه که اینا خیلی حائز اهمیته. بر مبنای اینها ما میتونیم بریم به جلو در زمان درمان. یکیشون هست پاستورال سیندروم که در واقع وقتی که به خاطر این نشستن‌های زیاد مردم میشینن روی صندلی و در آفیس و غیره، همونجوری که اشاره کردم فشار زیاد به این کمر وارد میشه و اون موقع این مایچه های پشت کمر در واقع بیش از حد درد میکنن، ولی همین که مریض بلند میشه و صاف وای میسته این درد از بین میره. اینو میگن پاستورال سیندروم در متد مکنزی. یه متد دیگه هست میگن دیسفانکشنال سیندروم که در واقع به خاطر کوتاه شدن یه سری بافت‌ها و از دست دادن دامنه حرکتی این مشکل به وجود میاد. برفرض شما وقتی از یه نفر میخوای به عقب خم بشه تا اینجا میره میگه بیشتر نمیتونم. این در واقع دیسفانکشنال ستون فقرات هست میشه، در صورتی که کمر باید بتونه خیلی بیشتر به عقب بره. یکی بعدی به اسم درنجمنت سیندروم که در این کاتگوری یا در این دسته از بیماران یک مشکل آناتومیکال به وجود اومده. در واقع دیسک بالج شده و پاره شده. میدونین که دیسک گفتم مثل یک سکه در نظر بگیرید، داخلش یک چیزی هست به اسم نوکلیوس پولپوسیس و دورش یک حلقه‌ای داره که این حلقه بیرون پاره میشه و دیسک از اینجا میزنه بیرون و میاد فشار میده به عصب. خب در این درنجمنت سیندروم در واقع یک چیزی دیسپلی شده، یه اختلال به وجود اومده که
برای این باز دو نوع ساب کاتگوری در واقع داریم، یکی ریدیوزبل، یکی ایریدیوزبل. در واقع گروهی از بیماران که دردها و ناراحتی‌هاشون با این تکنیک‌های مکنزی کم میشه، گروهی که جواب نمیدن. و یک کاتگوری دیگه هم داریم به اسم آدر که در واقع اینها مثل اینفلاماتوری دیزیز، نون مکانیکال در واقع. ببینید متد مکنزی میگه مکانیکال دیاگنوزیس تریتمنت MDT، این اصطلاح در واقع شناخته شده مکنزی هست که گروهی که نون مکانیکال هستند، در واقع یک چیز مکانیکی به هم نخورده بیماری دیگه داریم، مثل تنگی کانال نخاع، مثل بیماری های روماتوید و غیره و یا آی جوینت، اینا دیگه جزء متد مکنزی حساب نمیشن. البته اینم اشاره بکنم که متد مکنزی رو تقریبا برای تمام مفاصل بدن میتونیم استفاده کنیم. بر فرض این انگشت رو میتونی خم بکنید تا جایی که میره، مقدار فشار و دردی که بهش وارد میکنیم. ببینید در واقع این مثالم بزنم که وقتی یه انگشت ما زخم میشه، فرض کنید اینجا رو من بریدم زخم شده، اگه من اینو در این جهت خم بکنم این زخم باز میشه، دوباره خونریزی میکنه، ولی میایم 2-3 روز میبندیمش و از اون حرکتی که انجام باعث خونریزی میشه پیشگیری میکنیم، جلوگیری میکنیم و بعد اینکه خوب شد دوباره اونو در اون جهت خم میکنیم. در واقع پرینسیپل متد مکنزی همینه، میاد بیمار رو اینستراکت میکنه، آموزش میده که اون حرکاتی که دردش رو ایجاد میکنن انجام نده. برفرض برای پاستورال سیندروم میگه شما هر نیم ساعت یه بار پاشید، 2 دقیقه حتی 1 دقیقه پاشید، سر پا وایسین، دوباره بشینید. وقتی میشینید صاف بشینید و نذارید کمرتون به جلو خم بشه و یا اگه لازمه یک بالشی، یک رولی، چیزی پشت کمرتون بذارید که در واقع این کمر به حالت اکستنشن طبیعیش در بیاد. و در مورد ارزم به حضورتون که دیسفانکشنال سیندروم هم میاد یه سری تکنیک هایی بهش یاد میده که اون موبیلیتی و اون محدودیتی که در ناحیه لومبار وجود اومده کم بکنه. یا همجور در گردن که من در فوروارد نک پاسچر برنامه‌اش رو 2-3 هفته پیش داشتیم نشون دادم. برفرض میاد به بیمار میگه اول چین تاک میکنی، اینو نشون دادیم، چین تاک میکنی، بعد یه اکستنشن میری عقب، بعد یک کم روتیشن انجام میدی. پس متد مکنزی رو در همه جای بدن میشه استفاده کرد. پس مهمترین نکته هایی که از متد مکنزی داریم، یکی پیشنت ادویکیشن، یکی اون یافته هایی که در موقع ارزیابی به دست آوردیم و یکی هم تصحیح نحوه کار و زندگی بیماره. و متد مکنزی هم در واقع در طی 3-4-5 جلسه یا بیمار رو خوب میکنه یا هم دیگه جزء کاتگوری اون متد درمانی نیست. اینجوری نیست که شما 6 ماه 1 سال بریم برای این یا هفته 3-4 دفعه بری، نه، اینو به بیمار آموزش میدن که در خونه انجام بده. منتها میگم حالا اینجا هم نشون میدم برای همتون، ولی اصل متد مکنزی اینه که ما بیمار رو ارزیابی بکنیم و بر مبنای اون مشکلات شخصی، اون حالتی که هر کسی درد داره، تکنیک خاص اونو بدیم که یا اکستنشنه، بیشتر به عقب خم شدن، یا لاترو فلکشنه، به بغلا خم شدن، و یا بعضی وقتا میتونه فلکشن باشه که یه جای خود آقای رابین مکنزی میگه اگه شما جایی رفتین یک فیزیوتراپیستی یا حتی همکار ارتوپدی به شما نحوه درست نشستن و درست انجام دادن فعالیت‌های روزانه رو یاد نداده، بایستی اونو عوض بکنید. پس ببینید خیلی مهمه که این جمله آقای مکنزی رو ما همه در گوشمون نگه داریم، مخصوصا برای همکاران عزیز فیزیوتراپیست، که این نحوه درست نشستن و انجام کارهای روزانه رو به همه بیمارامون یاد بدیم که چجوری مشکلاتشون رو کمتر بکنن. خب از نظر تحقیقات هم تحقیقات خیلی زیادی اومدن در طی این 1-2 دهه اثرات
متد مکنزی را با سایر متدهای درمانی مقایسه کرد. در یکی از مقاله ها که در سال 2004 بوده، خیلی مقاله سیستماتیک ریویو خوبی هست، نشون داده که 70% بیماران از 731 بیمار خیلی در گروه کرونیک پین یا مزمن 52% بوده آمار بهبودی. پس در ساب اکوت، یعنی بعد از اون مرحله چند روز اول، 70% بهبودی اینا داشتن که این آمار از نظر تحقیقات خیلی بالاست. یه تحقیقات دیگه نشون داده که از 11 مریض 8 تاشون با متد مکنزی خوب شدن در طی مدت زمان خیلی کم، و 10 ها مقاله دیگه که یکیشون اومده، این مقاله دیشب مطالعه می‌کردم، اومده اثرات منوئل تراپی رو با متد مکنزی مقایسه کرده که باز اثرات خیلی خوبی پیدا کردن. به هر حال از نظر مقاله کمبودی نداریم. ببینید ما از نظر درد اینو باید توجه داشته باشیم که دو نوع درد داریم، یکی درد خوبه، یکی درد بد. اینو من همیشه به بیمارانم میگم. خیلی وقتا موقع درمان فیزیوتراپی بیمار میگه اونجا درد میکنه، ما در واقع اون درد رو میاریم بیرون. خود متد مکنزی هم اینو میگه وقتی شما به عقب خم میشدین یک کم درد دارین، مثلا اون دفعه اول دوم سوم، دلیلی نداره که شما اونو انجام ندین، با تکرار این درد شما کمتر میشه. به هر حال این یه خلاصه‌ای بود از این مقدمه‌ای در رابطه با متد مکنزی از نظر تئوری، و در نهایت هم خود آقای مکنزی و مقالات زیادی میان بیماران رو به برمیگردونن، مخصوصا با پیاده روی که یک تمرین خیلی خوبیه برای هممون بازی مرتب انجام بدیم. پیاده روی رو به همه توصیه میکنیم و همه شما بایستی حداقل سعی کنید در کنار اون متد مکنزی پیاده رویتون هم روزی نیم ساعت یک ساعت داشته باشیم. خب اینجا میریم این تکنیک ها رو براتون نشون میدیم. امیدوارم که اینا رو جدی بگیرید و از اون یکی دو دفعه اول که دردی حس میکنید نگران نباشید و مطمئنا نتایج خیلی خوبی رو به دست خواهید آورد. خب پس همونجوری که اشاره کردم بر مبنای ارزیابی ما میایم شروع میکنیم تکنیک هایی رو که برای اون بیمار مناسبه میدیم. مکنزی میگه 10 دفعه باید تکرار بکنید، 5 دفعه در روز. فرض میکنیم که در سیاتیک، خب اینجا همونجوری که اشاره کردم مشکل پیدا میکنه، دیسک میزنه بیرون، فشار میاره و از اینجا میاد و تا خود ساق پا بیمار درد حس میکنه. کسایی که این مشکل دارن اول ازشون میخوایم اینجوری رو تخت دراز بکشن، بهتره روی زمین باشه، یه جای سفت باشه، روی تشک نرم اتاق خواب نمیشه. بعد اگه حتی مشکلی داشتین یک بالش میذارید زیر کمرتون. اوکی. خب در این حالت اولش اگه نتونستین اصلا بخوابین یه بالش میذارین زیر کمرتون، حتی لازم شد 2 تا بالش میذارین، و یا اگه مثلا شرایطشو داشتین اینو just relax please، این قسمت رو میاریم بالا یا 3-4 تا بالش میذارین زیر سینه‌تون که این حالت رو داشته باشین. پس در حد که درد اجازه میده شما اینا رو کم کم بیشتر میکنید تا نتیجه خوبی بگیرید. خب بعد اینو دیگه فرض میکنیم که این مرحله رو پشت سر گذاشتیم. بعد از مریض میخوایم یک خیلی کم بیاد بالا، یه 5-6 دفعه اینو تکرار میکنه، میاد بالا و میگم اون اولش اگه درد داشتین سریع نگین خیلی دردم زیاد شد. اگه متد مکنزی جواب بده بعد کم کم میبینین که دردتون از اینجا اومد اینجا، بعد میاد اینجا، بعد میاد اینجا. در واقع سنترالیزیشن، در واقع درد رو یکی پروفریزیشن داریم، یکی سنترالیزیشن که در واقع پروفریال این قسمت بیرونه، سنترالیزیشن یعنی میاریم اینجا درد رو. در واقع نکته اصلی متد مکنزی همینه و بعد کم کم میایم بالا تا این در واقع ببینید الان اینم هنوز یکم مال اما یکم سفت کمرش. این یکم دستا رو بیار جلوتر، آفرین، حالا بیا تا بالا. اینو 10 دفعه تکرار میکنید. نفس عمیق بگیرید و بدین
تو و بیرون. breathe deep in and out. و how do you feel اما؟ carry on. خب اینو 10 دفعه در این حالت تکرار میکنید و من همیشه به بیمارام حتی با هر مشکلی که میان میگم، اینا همه بر مبنای ارزیابیه. یکی میگیم در همین حالت وایستین. من هر بیماری با حتی با آسیب مچ پا یا انگشتم که بیاد این متد رو بهشون یاد میگیرم و جمله‌ام هم اینه، میگم حتی اگه وقتم ندارید با تمرین دیگه نمیتونید انجام بدین، شبا قبل از خواب همتون توصیه میکنم 1 دقیقه همینجوری وایستین. این الان بهترین پوزیشنه. از اون ور این مایچه‌های شکم و هیپ فلکسورا رو کش میاره، از این ور این مایچه‌های الکترو اسپین، این دوتا مایچه بغل ستون فقرات رو ریلکس میکنه. واقعا هر کی اینو شب 1 دقیقه انجام بده، من تقریبا میتونم با گارانتی بگم هیچ کدومتون کمردردی نخواهید گرفت. و اگه کسایی که مشکل داشتن نتونستن اونقدر زیاد بیان بالا، در همین حالت وای میستن. بعد 1 2 3 دفعه که تکرار بکنید میبینید که بیشتر میتونید. پس روزی 4 تا 5 دفعه، هر کدوم 10 دفعه اینو تکرار میکنید، میایم بالا. آفرین، ببینید کم کم داره ریلکس میشه. میرید تا پایین و میاین تا فول اکستنشن. اگه ایشون سیاتیک داشت الان باعثی یه تغییراتی ما حس میکردیم که درد از اینجا میگم کم کم بیاد بالا. وقتی که دردتون از اونجا اومد و اینجا بیشتر حس کردین، این یعنی جواب میده متد مکنزی. درد رو میاریم اینجا، از اینجا هم با ادامه اینا از بین میره. بعضی جاها هم لازم شد یه سری کشش هایی با دست به مریض میدیم، تکنیک های اجرا میکنیم که خیلی مؤثره. خب پس این مال قسمت خوابیده بود که حالت پرون بود. خب اما حالا بیا سر پا، بیا سر پا بیا آره بیا یاد میگیری بیا. خب این استندینگ پوزیشن. خب در حالت ایستاده دستتون میذاریم بالای اینجا ساکرو ایلیاک جوینت. حالا شروع میکنید به عقب خم بشید. خم شو به عقب. آفرین. اولش نمیخواد don't go all the way to the end. یک کم شروع میکنیم به عقب خم میشین. بعد هر دفعه بیشتر یک کم open your feet slightly wider که بالانستون از دست ندین. آفرین. و زانوتو don't bend your knee. Yeah, just the back. Okay. Well done. میای. پس زانوتون باید صاف باشه، پاهاتون هم یک کم باز. و هر دفعه یک کم بیشتر میرید. خب پس اینو باز دوباره 10 دفعه تکرار میکنید. برفرض تو آفیس نشستین، 1 دقیقه پاشید اینو به عقب خم بکنید و انجام بدین 10 دفعه. خیلی میگم این متد دوستان و بینندگان عزیز یکی از ریلایبل ترین متد هاست که بنده خوشبختانه در تمام این 20 سال اینا رو، البته فقط متد مکنزی نیست، از اونور مولیگان رو انجام میدیم، از اونور تکنیک‌های دستی دیگر رو، از اونور تمرین درمانی، هر چی رو که بلدیم و نیازه یاد میگیریم تا بیمار رو خوب بکنیم. برای گردن هم همینجا نشون میدم. اول چین تاک میکنید، بعد میبرید اکستنشن، بعد میرین عقب و یکم روتیت میکنید. very gentle. carry on, keep stay there and roll it. اینم برای قسمت گردنه. البته میگم این متد مکنزی خیلی بیشتر از این هست، منتها دیگه بنده در این وقت کم و با این شرایط از راه دور امیدوارم که شما اینو استفاده بکنید، این توصیه رو جدی بگیرید و نتایج خیلی بهتری خواهید گرفت. خب در اینجا با تشکر از اما به پایان برنامه رسیدیم. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.